شاید عمرم به خوابش هم نمیدید توی کشور کره باشه. دولت کره دعوت کنه ازش که بیاد و یک سفر رایگان به یکی از شهرهای کره داشته باشه. حالا جدای از یانگوم و جومونگ و دونگی و اینا که تلویزیون پخش می‌کرد، دیدم گروه دابل اس 501 بود. یکم که اومد جلوتر یهو با BTS آشنا شدم. BTS لایو میومد توی اون برنامه و صحبت کرد. گفتم مامان آبجی داره یه فیلم می‌بینه دخترت شورتک پوشیده. سلام، چطورین بچه‌ها؟ این اولین ویدیوی کانال یوتیوب منه که اینجوری قرار بشینم باهاتون صحبت کنم. همونطور که شاید خیلیاتون بدونین، من الان توی سفر کاری هستم که برای اینفلوئنسرها یا حالا بلاگر و بچهای خارجی هستش که توی کره فعالیت میکنم برای تبلیغ توریستی شهر یاسو که به خاطر این گردنمه و این داستانا. مدرک چیزم دادن بهمون، یعنی من مدرکمو الان گرفتم. بچه‌ها رفته بودن توی پلدشی و اونجا گرفته بودن. من موفق نشدم برم و مدرک قبولی کی اینفلوئنسر که از طرف سازمان گردشگری کره هست اینجا هست که به صورت یه سری برنامه هستش که اینفلوئنسرها و حالا خارجی‌ها که فالوور دارن توی فضای مجازی فعالیت میکنن رو میگن که اپلای کنید، درخواست بدین و چند نفر قبول میکنن که مثلا واسه پروموت کردن یا کلا تبلیغ کره استفاده بشه. حالا از اونجایی که اومدیم اینجا الانم توی هتلم، ولی خب دوست داشتم قبل از اینکه برم حالا لباس خواب بپوشم و مثلا آماده خواب و اینا بشم باهاتون حرف بزنم. چرا؟ چون که من مثلا داشتم پیش خودم فکر میکردم یورای مثلا 5 سال پیش، یورای مثلا 7 سال پیش شاید عمرم به خوابش هم نمیدید که یه روزی توی کشور کره باشه، بتونه به عنوان اینفلوئنسر فعالیت کنه و دولت کره دعوت کنه ازش که بیاد و یک سفر رایگان به یکی از شهرهای کره داشته باشه که تبلیغ اون شهر از کره جنوبی رو بکنه. و خب یه جورایی واسه خودم یه حس افتخار کوچولی بامزه‌ای داره که داشتم بهش فکر می‌کردم. سر همین گفتم امروز بیام باهاتون اینو به اشتراک بذارم که اصلا چی شد من به کره علاقه‌مند شدم و تا اینجای کار اومدم توی علاقه به کره و حالا پروموت کردن کره، تولید محتوا راجع به کره و اینا. خیلی جالب بود برام که یادم اومد اولینای ما، خصوصا بچه‌ای که توی همسن سال من عاشق مثلا کره شدن، حالا کره راولای قدیمی، حالا کیپاپرای کی درامای قدیمی، اکثریتمون یه بازی بود که CD جابجا می‌کردیم و خیلی داستان جالب بود. من خانواده نسبتاً مذهبی دارم و قبلا هم خیلی این شدیدتر بود. خب خیلی داستان داشتم سر دیدن فیلم کره، میذاشتم توی مدرسه که انگار مثلا مواد مخدر داشتیم جابجا می‌کردیم. خب مثلا CD اینجوری قایم می‌کردیم، مثلا این معاون ناظر می‌اومدن می‌گفتن، یه داستانی داشت، یه هیجانی داشت، فقط همون CD کی دراما جابجا کردنه که واسه من از چی شروع شد؟ شکارچی شهر. همه از پسران فرتزگل و وارثان و اینا شروع شدین. اکثرا من شروعم با اون نبود. حالا جدای از یانگوم و جومونگ و دونگی و اینا که تلویزیون پخش می‌کرد، اولین سریالی که من دیدم و مثلا سریالی که دوبله نبود، سانسور نبود و مثلا اورجینال بود، سریال شکارچی شهر بود با بازی لیمینهو که یادمه داداشم خیلی کوچیک بود. یه شب من داشتم قایمکی میذاشتم خب مامانم اینا بخوابن، بعد CD رو میذاشتم توی DVD پلیر میدیدم شبا. یه شب که داشتم قایمکی میدیدم، واسه چون خانواده نسبتا بسته و مذهبی داشتیم، خب داداشم کوچیک بود و طبق حالا اون سیستمی که خانواده داره در بحث و عادت یهو حس کرد که باید مثلا یه چیزی بگه. چرا؟ چون مثلا توی فیلم مثلا من که الان اینجا شلوارک پوشیدم، شورتک پوشیدم، بازیگر زن که کیم نانا بود توی اون فیلم شورتک پوشیده بود و مثلا برای داداش من جدید و عجیب بود. خب که مثلا بدون سانسور داریم این فیلمو می‌بینیم، خیلی خوب یادمه اینو. یهو داد زد گفت مامان آبجی داره یه فیلم می‌بینه دخترت شورتک پوشیده. خیلی باحال بود، یعنی تا دارم یادم نمیره که اونجا حالا نمیدونم چی شد، ولی انقدر که مامانم خوابشون میومد و اینا که اصلا نیومدن رسیدگی کنم، ولی بعداً مشمو گرفتن. انقدر که داداشم تکرار کرد کلی دعوا شدم سر شکارچی شهر. ولی اونجا بود که یه دروازه دیگه از کره برای من باز شد واقعا و بعدش سریال‌های دیگر رو دیدم، تو زیبایی رو دیدم، لاو رین رو دیدم و چیزای دیگه. باعث شد کم کم به کیپاپ هم رو بیارم. اولین گروه کیپاپی هم که دیدم گروه دابل اس 501 بود که اون موقع واقعا خدایان کیپاپ بودن توی اون دوره. من فکر کنم اون موقع 2012 2013 اینطورا بود، این تایم که دارم راجعش صحبت میکنم. و بعد از اون شروع کردم مثلا به کیپاپ، گروه‌های دیگه کیپاپ که مثلا توی اون صنف بودن، چه می‌دونم 21 نمیدونم گرل جنریشن اینا باشه آشنا شدم. یکم که اومد جلوتر یهو با BTS آشنا شدم. بعد مثلا اگه این لول
مثلا لول 1 بود اول کی دراما، بعد شد کیپاپ، مثلا بعد وارد لول 2 شدم. وقتی که با BTS آشنا شدم خیلی رندوم که داشتم موزیک ویدیو کیپاپ و باز با دوستان بلوتوث می‌کردم، اون موقع بلوتوث یه لول بشه گفت یعنی مثلا یه لول دیگه نرفت بالا، انگار مثلا 5 لول کره لاور بودن من رفت بالا و خیلی جالب شد که دیگه دک و دیوونه شده بودم، واقعا دیوونه کره و دیوونه BTS شده بودم، جوری که مثلا موزیک ویدیوها میومد کانتداون می‌کردم. یه برنامه یادم BTS لایو داشت توی شبکه علیرنگ بود فکر می‌کنم، که ما اون موقع ها با وجود اینکه خانواده مذهبی داشتن با کلی دعوا و فلان اینا یه ماهواره داشتیم که فقط یه سری شبکه ها رو میگرفت. قفل والدین اینا هم به بقیه شبکه ها زده بودن خودشون و خیالشون راحت و اینا. چیزی که یادمه شبکه ایران تیوی رو ما داشتیم و من بعد از اینکه فن BTS شده بودم، آرمی شده بودم، BTS لایو میومد توی اون برنامه و صحبت می‌کرد. توی برنامه اسمش چی بود خدا اسمش یادم نمیاد، پیدا می‌کنم براتون اینجا میذارم. من اون روز امتحان پایان ترم آمادگی دفاعی داشتم و برای اینکه لایو برنامه BTS رو ببینم نرفتم امتحانو، در صورتی که درسشو کامل خوندم و درسم هم خوب بود، من خیلی بچه درس خونی بودم تو مدرسه، ولی نرفتم امتحان بدم. چرا؟ وایستادم این 2 ساعتی که برنامه توی BTS توی برنامه است بیاد پخش بشه، من همون موقع حتما لایو ببینم، ذوقمو کنم، جیغامو بزنم فلان و بهمان، بعد رفتم مدرسه. یعنی با تاخیر رفتم مدرسه، با 1-2 ساعت تاخیر رفتم مدرسه و امتحان رو دادم و 20م شدم. اینقدر مامانم منو فوش داد که گفت باورم نمیشه به خاطر این 7 دونه پسر کره ای تو داری امتحان پایان ترمت رو نمیری بدی. و من اینجوری بودم که that's what it is دیگه، همینه که اصلا من نمیتونم لایو BTS رو کنم برای امتحان بدم. ولی نمیدونم اون موقع واقعا مغزم چقدر علاقه داشت به BTS، ولی واقعا همچین کاری کردم. اینم خوب یادم از خاطرات بچگیم. بعد که دیگه حالا از BTS گذشت و اینا خیلی درگیر این شدم که بفهمم وقتی BTS لایو میذارن، وقتی ویدیو دارن و اینا چی میگن. بعد اون موقع هنوز خیلی آرمی، خصوصا آرمی ایرانی زیاد نبود، اکثر برنامه‌ها رو مثلا به زیرنویس انگلیسی میدن، یه جاهایی کم کم که مثلا هی فیلم و سریال میدن با این که زبان کره ای هنوز نمیخوندم، یه سری اصطلاحات دیدی آدم میفهمه یه مدت که فیلم و سریال میبینه، حرفاشون رو که مثلا میزدن احساس میکردم زیرنویسا اشتباهه، احساس میکردم مثلا این چیزی که داره به کره میگه مثلا چه میدونم، مثلا میگه ارگسا، مثلا میگه فهمیدم، پس از زیرنویس انگلیسی مثاله ها مثلا میگه که باشه اوکی، حالا این اوکیه مثال زدم، نمیدونم اینا هرچی الان دارم شروع کنم مثال خوبی ذهنم نمیاد، ولی میفهمین چی میگم. خب مثلا همون تو کی درامر باشی کی پاپر باشی وقتی زیرنویس اشتباه باشه متوجه میشی. بعد این رفت رو مخم و بیشتر از اون لایوهای BTS رفت رو مخم. اون موقع توی اپ وی لایو میذاشتن BTS و حتی زیرنویس انگلیسیش هم فعال نبود اون موقع، توی ویورس لایو نمیذاشتن اون موقع و خیلی داستان و اینا داشت و من هرس میخوردم که نمیفهمیدم دارن چی میگن. BTS جلوی من بود، همون لحظه داشتم لایو میدیدمشون ولی نمیفهمیدم چی میگن. بعد اینجا شد که دوباره یه لول این کره لاور بودن من رفت روش و زبان کره رو شروع کردم یاد گرفتن. موقعی که یعنی میشه گفت حدودا همون 16-17 سالگیم بود که زبان انگلیسیم رو TTC رو گرفته بودم، یعنی آموزش زبان انگلیسی رو شروع کرده بودم و میخواستم که مثلا زبان کره رو حس کنم که الان بهترین تایمشه که بشینم شروع کنم. از اون موقع رفتم مثلا خیلی تفریحی شروع کردم، اول خودم خوندم یوتیوب و این برام برای 2 تا کلاس ویدیویی، اصلا اون موقع هم کیفیت کلاسای کره افتضاح، 2 تا کلاس ویدیویی گرفتم، بعدک نبود اونقدری که میخواستم خوب نشد. بعد رفتم وارد مدرسه سجونگ شدم. اینجا دوباره یه لول مثلا به کره لاور بودن من اضافه شد، وارد بخش ایونت ها و برنامه‌های فرهنگی کره شدم که میرفتیم سفارت، میگم سفارت، آره سفارت کره جنوبی یا خونه سفیر کره جنوبی واسه برنامه‌های فرهنگی و این چیزا، مثلا آشپزی کره‌ای یا مثلا تحصیل در کره مثلا غرفه می‌زدن و اینا. این لول که دیگه مثلا رسیده بود دیگه حس کردم که نه یورا دیگه نمیشه، تو باید بری کره. دیگه وارد مرحله این که میخوام برم کره شدم و رزومه جمع کنم، مثلا بورسیه و کار اپلای و مثلا سرچ کن تحقیق کن. خیلی سرچ کردم تحقیق کردم، رزومه جمع کردم، زبانمو خوندم، آیلتسمو گرفتم، تاپیکمو گرفتم. البته اون موقع تاپیکمو اون موقع فکر کنم تاپیک 2 گرفتم، اومدم کره تاپیک 4 گرفتم. خلاصه که آماده این که بیام به کره حاصل کنم و خانواده من 2-3 سال شدید مخالف این قضیه. از اونجایی که همچنان خانواده مذهبی و نسبتا سنتی داشتم، واقعا من توی این راه کره لاور بودن خیلی جنگیدم با خانواده، خیلی جالبه برام. و دیگه خلاصه اومدیم کره واسه کالج زبان و بعدم دانشگاه و اینا که در کنارش حس کردم که الان
دیگه این که صرفاً یوراتو تو کره تحصیل کنی برات کافی نیست. دنبال یه هیجان جدید، یه تجربه جدید بودم و خیلی جالبه که هر چی که پیش میرفت بازم این تجربه ها لولش بالا میرفت، ولی در راستای کره بود. اینجوری شد که مثلا خواستم در رابطه با کره بیشتر فعالیت کنم توی فضای مجازی، یعنی فعالیت کنم. از توی ایران فعالیت می‌کردم، من همون هولوشا که میرفتم مدرسه سیجونگ و زبان کره رو می‌خوندم، استادان کره‌ای شده بودن توی مدرسه سیجونگ. توی اون فاز کم کم شروع کردم تولید محتوا راجع به کره، مثلا اینکه میرفتیم ایونت‌های سفارت و ایونت‌های مثلا این چیزا. میشه گفت بلاگر بودم، شاید بگم مثلا 5000 تا 6000 تا آخرین بار 5000 تا اینطورا فالوور داشتم قبل از اینکه بیام کره. و بعد که اومدم کره شد تقریبا 8000 تا اینطورا، یه مدت خیلی زیادی 8000 تا موند و بعد یه پستی گذاشتم که ترکید، پیج رفت روی 10K و هی کم کم حالا اومد بالا طبق فعالیت و اینا، که میخوام بگم از اونجا حس کردم که دیگه من باید تولید محتوا کنم راجع به کره. که باید الان به مرحله رسیدم که انگار حجتم تمام شده، حالا بیام به بقیه بچه‌ها که مثلا کره را برن، کره رو دوست دارم، بگم که مثلا آره این راهش اینه بچه‌ها، این اینجوری فانه، اون اونجوریه، اینجوری بیاید کره تحصیل کنید، اونجوری زبان کره بخونید، اینجوری. خب برام از همه جالب‌تر اینه که الان یه لولی قرار گرفتم که واقعا یورای 2012 2013 به فکرش هم نمیرسید. نمیگم اصلا واو من خیلی خفنم وای اینجا فلان اینجا، نه، مطمئنم که مثلا یورای 15 16 ساله بشینه جلوم الان منو ببینه بهم افتخار میکنه و خیلی حس جالبی داره واقعا که این داشت از ذهنم میگذشت و گفتم بیام داستان این کره لاور شدن و حالا به اصطلاح کی پاپر کی درامر شدن رو براتون تعریف کنم. صرفا دوست داشتم داستان خودم رو براتون شیر کنم و تعریف کنم. خیلی خوشحال میشم اگه شما هم داستان کره لاور شدن تو برام تعریف کنین، اینکه چی شد کره لاور شدین، از کجا شروع شد، به اصطلاح کی مومنت شما از کجا شروع شد، مثلا کی فود، کی کالچر، کی پاپ، کی دراما، میدونی اون کی که میاد کی کره است دیگه، کوریا. و فرهنگ خودشونو دارن واقعا و واسه تبلیغ فرهنگشون هم خرج میکنن واقعا، که مثلا الان این همه هزینه کردن که مثلا ما رو به عنوان اینفلوئنسر بیارن واسه تبلیغ فقط یکی از شهرهاشون که قراره یه فستیوالی توش برگزار بشه. اینکه کره برای تبلیغ فرهنگش این همه هزینه میکنه، زمان میذاره، واقعا برام جالب بود اوایل و الان برام واقعا تحسین برانگیزه و دوست دارم که یه روزی کشور ما هم به حدی برسه که چند نظر اقتصادی، چند نظر حالا فرهنگی، ما هم بتونیم روی فرهنگمون، روی تاریخمون این همه تأمین گذاری کنیم و این همه تبلیغ کنیم با افتخار و واقعا چیزی که دوست دارم انجام بشه یه روزی. همین دیگه، سرتون درد نمیارم. خیلی خوشحال شدم باهاتون یه درد و دل کوچیک و یه داستان سرایی که نمیشه گفت چی، داستان گویی کردم و حتما برام نظراتتون رو بنویسین، بگین اصلا از این ویدیوها دوست دارین که راجع به من و زندگیم و حالا اینکه بشینم باهاتون صحبت کنم یا بیشتر بلاگ رو ترجیح میدین. دوستتون دارم، موضوع خودتون باشین. کامنت یادتون نره بهم بگین شما چه جوری کره لاور شدین. خدافظ.